فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که باز هم بتونیم با هم در راستای فهم دقیق‌تر و عمیق‌تر مفاهیم دینی پیشگام باشیم. بحث ستایش و نیایش یکی از مهمترین و اساسی ترین مفاهیم و موضوعاتی هست که در ضمن آموزه های دینی بهش ما باید توجه داشته باشیم و به درک دقیق‌تر و عمل بهتر او در جهت اون سعی و تلاش لازم رو انجام بدیم. در این برنامه هم طبق برنامه‌های گذشته در سایه چند آیه‌ای از آیات قرآن کریم می‌خوایم ببینیم که باز هم چه عبارات و چه تعبیرات قرآنی در موارد مختلف زندگی انسانی برامون میتونه راهگشای زندگی باشه. تعبیرات قرآنی در موقعیت‌های مختلف زندگی انسانی. زندگی انسان همیشه پر از فراز و نشیب است. پستی و بلندی های طبیعت در زندگی بشر هم نوعی دیگر از خودش جلوه داره. گاهی مشکلات هست، گاهی سختی ها هست، گاهی فشارها هست، گاهی جاذبه ها هست، گاهی احساسات و عواطف هست. امور مختلفی هست که انسان باش درگیر هست. در این درگیری های مختلف و در این امواج پرتلاطم زندگی نجات دادن کشتی زندگی و رسیدن به سرمنزل مقصود و رسیدن به هدف اسراری داره و کلیدهایی رو داره که اون اسرار و کلیدها در ضمن مفاهیم دینی و آموزه های دینی برامون اومده. یکی از این فراز و نشیب ها فشارها هست، مشکلات هست. مشکلاتی که گاهی اجتماعی هست، گاهی خانوادگی هست، گاهی فکری هست. انسان در یک زمینی نمیتونه تصمیم قطعی رو بگیره، درگیر هست. گاهی هیجانات و مسائل عاطفی هست و گاهی هم مسائل روحی و روانی هست. در قرآن کریم برامون یکی از موارد بسیار مهم و حساسی که همه انسان ها میتونن باش روبروشن رو میاره، خصوصا وقتی که در ارتباط با زندگی مسلمان تاریخ ورق میخوره. زندگی مسلمانی که مصلح هست، زندگی مسلمانی که در سعی و تلاش تغییر و تحول جامعه به سمت نیکی و خیر هست. سعی و تلاشی که یک مسلمان در پی اون هست تا اینکه بتونه جامعه خودش رو به سمت سعادت و خوشبختی سوق بده. قرآن کریم در موارد مختلفی که فشارهای اجتماعی به حدش میرسه، به حد اعلا میرسه و در این فشارها خیلی ها تسلیم میشن، خیلی ها از فعالیت دست بر میدارن، خیلی ها میبرن کلند.
به ما توکل رو آموزش میده. در غزوه احد بعد از اینکه مسلمان ها به خاطر اشتباهی که از تعدادی اندکی از اونها صورت گرفت مبتلا و مصیبتی سنگین شدند، در اون بعد از اون غزوه پیامبر صلی الله علیه و سلم برای اینکه به مشرکین این رو هشدار بدن که ما هنوز رمق داریم و این ابتلا موجب شکست درونی ما نشده، شاید در معرکه تونستید به نحوی بر ما ظاهرا غالب بیایید ولی عملا هنوز ما هستیم و خواهیم بود. آزمایش الهی بود و ما هنوز هستیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی که قریش دوباره ساماندهی میکنه تا بیاد و به هدف اصلی خودش که ریشه‌کن کردن دعوت دین هست برسه، پیامبر صلی الله علیه و سلم این نیت رو یا این اراده سپاه قریش رو میشنون، دوباره اعلان میکنن که صحابه جمع بشن و به حرکت در بیان به سمت منطقه‌ای که به نام حمراء الاسد مشهور است. مهم اینجاست که در این بره از زمان، در این فشار و سختی، قافله قریش پیامی رو از طریق قوافل مسیر میرسونه و بهشون میگه که بهشون بگو که ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. مردم همه جمع شدن، کل دنیا بر علیه شما شوریده، شما بترسید و حساب خودتون رو بکنید. در اینجا پیامبر و صحابه وقتی که این سخن رو میشنون، این پیام رو میشنون، فزادهم ایمانا و قالوا حسبنا الله و نعم الوکیل. این نه تنها براشون شکستی رو ایجاد نکرد، نه تنها درشون هیچ گونه سستی رو پدید نیاورد، بلکه گفتن حسبنا الله و نعم الوکیل، برامون الله کافی هست و بهترین سرپرست و وکیل هم او هست که امر ما رو و مشکلات ما رو سرپرستی بکنه و ما رو حمایت بکنه. فانقلبوا بنعمت من الله و فضل لم تمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله. آیات مال سوره آل عمران هست، آیه 172 تا 175 این داستان رو میگه برامون که این افراد بعد از اینکه سختی و مشکلات رو مواجه شدند، با تمام تبلیغات روحی و روانی که دشمن داشت، با این جمله زیبا و جامع و مانع از زیر فشار خودشون رو خلاص کردند و با فضل و نعمت الهی به موفقیت رسیدن و هیچ آسیبی بهشون نرسید. والله ذو فضل عظیم. الله متعال صاحب فضل بسیار زیادی است. این تعبیر قرآنی که در اینجا به صورت خبری میاد، این تعبیر رو باز ما در جوامع و ادعیه حضرت ابراهیم داریم. ما در مورد دعاهای حضرت ابراهیم علیه السلام مباحث زیادی رو داشتیم و یکی از شخصیت‌ها یا انبیایی که در قرآن کریم در باب دعا با کثرت ازشون نقل شده هست حضرت ابراهیم علیه السلام هست که من در چند برنامه اشاراتی به دعاهای ابراهیمی داشتم. در این زمینه هم میبینیم که در سوره ممتحنه الله متعال میگه قد کانت لکم اسوة حسنة فی ابراهیم والذین معه. در اسوه حسنه و نیکی هست در ابراهیم و کسانی که با ابراهیم بودن، با ابراهیم همراه بودن. اذ قالوا لقومهم انا براء منکم و مما تعبدون من دون الله. اونگاه که از شرک و از اشتباهات و
بدکاری های قوم خودشون کناره گرفتن، از اونا جدا شدن، براءت جستن و به همین صورت برایشون دشمنی و بینشون دشمنی و اختلاف شدت گرفت. در این میاد میبینیم که دعای ابراهیمی این هست، میگه ربنا علیک توکلنا و الیک انبنا و الیک المصیر. پروردگارا بر تو توکل کردیم و به سوی تو برمیگردیم و بازگشت ما هم به سوی تو هست. ربنا لا تجعلنا فتنة للذین كفروا واغفر لنا ربنا انك انت العزیز الحکیم. پروردگارا ما رو فتنه‌ای در دست کفار نینداز که مورد زیر سلطه و زیر ستم و زیر شکنجه اونها نتونیم تحمل کنیم. تو هستی حاکم حکیم، حاکم مطلق و حکیم. ربنا علیک توکلنا و الیک انبنا. تعبیر ابراهیمی هست، بر تو توکل کردیم و به تو برگشتیم در دعا، برگشتیم در ثنا، برگشتیم در حاجت خواستن، برگشتیم در هر زمینه‌ای به تو برگشتیم. هر جا گیر کردیم به تو برگشتیم، هر جا گرفتار شدیم به تو برگشتیم، هر جا نیاز داشتیم به تو برگشتیم. مرجع ما تو هستی، الیک المصیر. هیچ مرجع دیگری غیر از تو وجود نداره، هیچ مصدر دیگری غیر از تو وجود نداره، هیچ منبع دیگری غیر از تو وجود نداره. به همین صورت عین این تعبیر رو باز در زبان حضرت شعیب میبینیم. اون هم موقعی که در اوج خودش فشار قومش میرسه و تهدید بسیار شدیدی میشه، در اونجا هم باز حضرت شعیب هم میگه که علی الله توکلنا ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الحاکمین. بر الله متعال توکل کردیم. به قوم خودش این صورت میگه هر کار میخواید بکنید، ما توکل بر الله خودمون کردیم و پروردگارا بین من و بین قوم من خودت حکم بده، خودت فصل و حل کن و تو هستی بهترین حل و فصل کننده ها. بر این اساس باز میبینیم که در از زبان حضرت موسی هم و به همین صورت عین این توصیه به قومش هست. قال موسی یا قوم ان کنتم آمنتم بالله فعلیه توکلوا ان کنتم مسلمین. وقتی تهدید شدن و به اینکه میکشیم و نابودتون میکنیم، حضرت موسی میگه که اگر ایمان به الله آوردید بر الله توکل کنید. فقالوا علی الله توکلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین. پروردگارا بر تو توکل کردیم، ما رو در فتنه‌ای به دست قوم ستمگر نینداز و نجنا برحمتک من القوم الکافرین. و با رحمت خودش از دست ناباوران کافر ما رو نجات بده. به همین صورت ما در خاتمه سوره ملک سنت هست هر شب بخونیم. الله متعال میگه قل هو الرحمن آمنا به و علیه توکلنا فستعلمون من هو فی ضلال مبین. بگو، به این خطاب به پیامبر صلی الله علیه و سلم هست و هر کدوم از ماها مخاطب میتونیم باشیم. هو الرحمن، او هست رحمان، منبع رحمت او هست، منبع هر خیری او هست. از او میخوایم و به او رجوع میکنیم و به او ایمان داریم. آمنا بهی، ایمان داریم، و علیه توکلنا، و بر او توکل میکنیم و بر او به اعتماد داریم. فستعلمون من هو فی ضلال مبین. روشن خواهد شد که کی در گمراهی آشکار است. این نمونه های قرآنی که برامون همشون بحث توکل رو میاره،
از اولین نمونه‌ای که برامون از اصحاب گرامی والا مقام رسول الله صلی الله علیه وسلم آورد که گفتن فزادهم ایمانا و قالوا حسبنا الله و نعم الوکیل. ایمانشون و یقینشون افزایش پیدا کرد با تهدیدی که صورت گرفت و قالوا حسبنا الله و نعم الوکیل، تا موارد مختلفی از حضرت ابراهیم، از حضرت شعیب، از حضرت موسی برامون انتقال پیدا کرده شده. همه اینها یک پیام مشترک رو داره و اون این است که آنگاه که فشارها، مشکلات، سختیها زیاد میشه، به اوج خودش میرسه، کلیدی که در دستون هست این هست که بگی حسبنا الله و نعم الوکیل. اونگاه که راه حل جلوتون نیست، عاجز میشید، سعی تلاش خودتون رو میکنید، به بنبست میخورید، از هر جهت فشارها روتون سرازیر میشه، شاکلید چی هست؟ حسبنا الله و نعم الوکیل. اونگاه که تهدیدات مختلف زنگ خطری براتون میشه، اونگاه که مسائل متعدد جلوتون سد راه میشه، اونگاه که عاجز میایید و حیران و سرگردان میمونید که چه کار باید بکنید، اونجا باید گفت که حسبنا الله و نعم الوکیل. حسبنا الله و نعم الوکیل تعبیر بسیار بسیار جامع و مانعی از نیایش الله متعال و ستایش او هست. هم ستودید الله متعال رو به بهترین و بالاترین و کاملترین صفتی که وکیل بودن الله هست و هم ازش خواستید در سختترین شرایط نیاز خودتون و برآورده شدن ضعف خودتون و حمایت در سختترین شرایط زندگی. در هر موقعیتی که هستیم باید بدونیم که زبان ما باید گویای ذکر الهی باشه و ذکر الهی مطابق با شرایط. در سختی ها میگیم حسبنا الله و نعم الوکیل. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.